امشب در 24 افزایش احتمال حمله ایران به اسرائیل تا پیش از شروع کار ترامپ. نهادهای اطلاعاتی در اسرائیل همکاری با سازمان‌های آمریکایی رو برای مقابله بهتر با تهدیدات تهران بیشتر کردند. شکل‌گیری کابینه جدید دونالد ترامپ، الیس استفانیک نماینده آمریکا در سازمان ملل و تام هومن مسئول ارشد مرزبانی معرفی شدند. و سپاه پاسداران چطور شبکه از جنایتکاران رو در نیویورک به خدمت گرفت؟ تا دقایق دیگه گفتگو با مسیح علی نژاد درباره جدیدترین تلاش جمهوری اسلامی برای ترور در قلب آمریکا. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رسانه‌های اسرائیلی به نقل از نهادهای اطلاعاتی این کشور میگن جمهوری اسلامی شاید تا پیش از شروع به کار دونالد ترامپ در آمریکا علیه این کشور اقدام نظامی انجام بده. به گزارش جروسلم پست، سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل همکاری‌هاشون رو با نهادهای آمریکایی برای مقابله با تهدیدات ایران بیشتر کردن. این گزارش میگه مقامات این کشور میخوان هر چه زودتر سیاست پیشنهادی ترامپ رو در قبال ایران درک کنن و به فکر یک استراتژی نظامی و دیپلماتیک منسجم در قبال جمهوری اسلامی باشن. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، چه میدونیم در مورد جزئیات این گزارش؟ فرداد، این گزارش رو جروسلم پست به نقل از منابع دفاعی اسرائیل منتشر کرده. بر اساس اون چیزی که معتقدند و میگند نگرانی وجود داره که جمهوری اسلامی بخواد در بازه زمانی که بهش اردک لنگ میگن، یعنی زمانی که رئیس جمهور تازه در ایالات متحده روشن شده ولی رئیس جمهور قبلی همچنان در کاخ سفید هست، تا روز تحلیف از این فرصت، از این بازه زمانی سوء استفاده بکنه برای حمله به اسرائیل. این نگرانی ها و بروز این نگرانی ها از سوی جامعه اطلاعاتی و دفاعی اسرائیل باعث شده که اشتراکات خودشون رو در رابطه با مسائل اطلاعاتی، یعنی تقسیم کردن اطلاعات نظامی و امنیتی بین اسرائیل و ایالات متحده افزایش پیدا کنه. ما دقیق نمیدونیم که به چه معناست، چقدر قبلا محدود بوده مگر این به اشتراک گذاری اطلاعات که الان بخواد افزایش پیدا بکنه، ولی چیزی که میدونیم اینه که این نگرانی داره فرداد اوج میگیره بین مقام‌های اسرائیل و معتقدند که در این بازه زمانی نیاز به کمک بیشتری دارند. بر اساس چیزی که در گزارش جروسلم پست آمده، بین سنتکام، بین نیروهای بریتانیایی مستقر در منطقه و نیروهای دفاعی اسرائیل در شرط فعلی داره یک هماهنگی‌های صورت میگیره که اگر جمهوری اسلامی بخواد حمله بکنه، فرداد اسرائیل آماده باشه برای دفع این حمله. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم در روبروی کاخ سفید. چون معمولا از وزارت خارجه میاد گفتیم وزارت خارجه، ولی سمیرا از روبروی کاخ سفید با ماست الان. دیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا و شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن به ما پیوستن. آقای کیان، میدونیم که آقای ترامپ رویکردی صلح‌طلبانه و نگاه به داخل و غیر مداخله جویانه داره، ولی در این حال رامپال هم نیست. دیدیم که در دوران قبلیش مثلا قاسم سلیمانی رو در عراق کشت. چه تصویری میشه داشت از دور دوم او در مقابل جمهوری اسلامی؟ تضمینش همینه. با سلام به شما و سرکار خانم برادوس و بینندگان و شنوندگان بسیار محترم شما. اون نشانه‌ای که میخوایم در اینجا ببینیم دقیقاً به همین مثالی که شما اشاره کردید. آقای ترامپ نیومدن 2 هفته یا 2 ماه یا 6 ماه قبلش بگویند که ما قصد حذف قاسم سلیمانی رو داریم. یه روز آمدند و اعلام کردند. این مدل کار آقای ترامپ هست. ایشان جای دیگری را نگاه میکنند و هدف رو نشانه میگیرن. غافلگیری یکی از مشخصات نوع عملکرد آقای ترامپ هست، ولی همین رو هم نمیشه به عنوان یک شخصیت قابل پیش بینی به ایشان اطلاق کرد. فقط این رو میتونم بگم که بله، آقای ترامپ معامله‌گر هست، ولی طرف معامله جان سالم از نوع معامله‌گری آقای ترامپ به در نخواهد برد. و البته همونطور که شما اشاره کردید، سازمان‌های اطلاعاتی امروز ناظر هستند که جمهوری اسلامی ممکنه که در یک عمل جنون‌آمیز اقدام به خودکشی زودرس خودش بکنه و این احتمال وجود داره. مقامات اسرائیلی هم آنچه را که در وظیفه خودشون در حفظ امنیت جان و مال
اسرائیلی ها میدانند انجام خواهند داد. آقای فرزاد و بینندگان محترم، جنگ چیزی نیست که بتوانیم آن را جشن بگیریم، ولی شوربختانه بعضی وقتا این جنگ هست که بایستی صلح پایداری رو به ارمغان بیاره و در اون شرایط هستیم در حال حاضر. و به نظر من بایستی مطمئن باشید که آقای ترامپ نیامده است که با جمهوری اسلامی بسازد. آقای ترامپ آمده است که آنچه را که در بهترین منافع مردم آمریکا هست به مرحله اجرا بگذاره. جمهوری اسلامی یک تهدید جدی برای امنیت خاورمیانه، منطقه خلیج فارس و دنیا و نهایتاً برای ایالات متحده آمریکا به شمار میاد و آقای ترامپ بسیار خوبی رو میدانند. پیشنهاداتی در اجرای طرح راهبردی به ایشان تقدیم شده، اندیشکده آقای آزادی طرح خودش رو داده، بعضی های دیگه هم، تعداد دیگری هم همینطور، ولی همه این طرح‌ها که من تا حالا دیدم اشاره میکنه به اینکه جمهوری اسلامی سد راه صلح و رفاه برای مردم نه فقط ایران، منطقه و تا حدی میشه گفت که به عنوان تهدیدی برای امنیت در دنیا هستش. آقای ترامپ اینو به خوبی میدونه. در ابتدای گزارش نخواهد شد. بعد آقای ترامپ و به تب راضی نخواهد شد. ممنونم از شما. ببخشید فکر کنم یک مقدار تأخیر داریم. خانم برادوس، در ابتدای گزارش اشاره شد که جروسلم پست حرف از این میزنه که شاید قبل از روی کار آمدن آقای ترامپ در 20 ژانویه جمهوری اسلامی دست به اقدامی علیه اسرائیل بزنه. از نقطه نظر عملگرایانه آیا برای تهران بهتره که در این فرصت باقی مانده دولت آقای بایدن دست به کاری بزنه، یا اصلا فکر میکنید که با روی کار آمدن آقای ترامپ ممکنه کلا این پروژه وعده صادق 3 رو کنار بذارن؟ سلام و درود خدمت شما و آقای کیان بینندگانتون. ببینید در مورد اینکه ترامپ چه سیاستی رو خواهد داشت، میدونیم ترامپ حتی در کشتن قاسم سلیمانی هم اول نیت نداشت، قصدش رو نداشت، چند بار رو میز بود، عمل نکرد. حتی میدونیم جمهوری اسلامی قبل از کشتن قاسم سلیمانی چند تا عملکرد مخربی داشت، چه حمله به آرامکو بود، چه زدن پهپاد آمریکایی و چند تا مورد دیگر بود. ترامپ نمیخواست وارد جنگ بشه، ولی وقتی رسید به مرحله‌ای که برنامه‌ای که جمهوری اسلامی داشت و اون اعتماد به نفسی که در تخریب خاورمیانه داشت، باعث شد که ترامپ در آخرین لحظه تصمیم گرفت قاسم سلیمانی رو از بین ببره و اینجا بود که جمهوری اسلامی متوجه شد که نمیتونه تا حدی پا رو جلو بذاره وقتی که ترامپ در کاخ سفیده. و اینجاست دوباره برگشتیم به همون به نظر من موقعیتی که در قبل از کشتن قاسم سلیمانی ترامپ باهاش روبرو بود. و اینجاست که اگر جمهوری اسلامی الان قبل اینکه ترامپ به قدرت برسه بخواد هر حرکت انجام بده، وعده صادق 3 رو که بخواد انجام بده و احتمال خیلی زیاد اسرائیل خیلی هم خوب استقبال میکنه از چنین حمله‌ای که بهانه رو دوباره دست اسرائیل بده که حمله قوی‌تری رو به جمهوری اسلامی که یادمون هست از نظر دفاعی آسمانش کاملا بی‌دفاع مونده و این فرصت خیلی خوبی به نتانیاهو میده که الان 3 بار با ترامپ صحبت کرده و مطمئنا صحبت‌هاش در مورد مسائل شخصی خانوادگی نیست، در مورد اینه که چگونه برنامه‌ریزی کنیم که جمهوری اسلامی رو ضعیف‌تر و برنامه هسته جمهوری اسلامی است که مد نظر نتانیاهو است. ولی در حملات قبلی جمهوری اسلامی با اعتماد به نفسی که به این داشتن که در کاخ سفید کسی هست که نتانیاهو رو مهار خواهد کرد از حمله شدیدی به جمهوری اسلامی اعتماد داشتن و این حمله رو انجام دادن. حتی از این درس دادن اطلاعات محرمانه کاخ سفید، تماس‌هایی که بوده، تمام شواهد به ما میگه که کاخ سفید یک به روشی کمک کرد به جمهوری اسلامی که در امان بماند بعضی از این منابعی که یا هدفهایی که در لیست نتانیاهو برای هدف زدن بود. ولی الان نتانیاهویی که داریم رسما داره نشون میده که بیشتر با ترامپ صحبت میکنه، با بایدنی که از روز اولی که به قدرت رسید خب با نتانیاهو مشکل داشت، 3 هفته طول کشید تا با نتانیاهو صحبت کنه تلفنی وقتی که رئیس جمهور شد، در حالی که ترامپ رو میدیم خب اولین کسی که تلفن زد نتانیاهو بوده. و این تفاوت روابط، تفاوت سیاست‌هایی که دموکرات‌ها و ترامپ، که من ترامپ رو به عنوان یک جمهوری خواه نمی‌بینم، ترامپ رو با دکترین خود ترامپ می‌بینیم که همونطور که آقای کیانم گفت این پیش بینی نبود، یعنی غافلگیر بودن سیاستی که ترامپ داره باعث شده که الان جهان کلا
منتظر اینه که بدون سیاست خارجی ترامپ چگونه خواهد بود، چون که اگر سیاست جمهوری خواها بود دیگه این همه برای جهان منتظر یک سورپرایز یا یک سیاست جدید نبودن. دارن شخصی رو میبینن که دکترین خودش رو داره جلو میبره و اینجاست که برای جمهوری اسلامی که اینجا مهمه، جمهوری اسلامی در موردش صحبت میکنیم که واقعا ما دقیقاً الان هم که صحبت میکنیم نمیدونیم که چه کسی سخنگوی این رژیم هست و چه کسی حرف واقعی رو داره میزنه. از یک طرف مشاهده این هستیم که بیشتر سخنگویان جمهوری اسلامی شدن فرماندهان سپاه پاسداران. در هر یک از مراسم ما باید دنبال سخنانشون بگردیم ببینیم چه سخنی گفته میشه و از این سخن چه برداشتی میشه. از یک طرف خامنه‌ای رو باید دنبال کرد، چه سخنی از دهن خامنه‌ای شنیده میشه و از یک طرف پزشکیان و سخنگوی حکومتش که ضعیف‌ترین پیام رو میدن و این تناقضی که در سخنانشون هست. این نکته به نظر من بسیار جالبه که وقتی که سخنان تمام این منابع رو که دارم میگم نگاه میکنید دارید میبینید که یک حالت ناآرامی، یک حالت هماهنگ نبودن یا اختلاف نظر داشتن در ساختار جمهوری اسلامی دیده میشه و اینجاست ما رو به این فکر میندازه که شاید در داخل جمهوری اسلامی الان در ساختارش اختلاف بسیار زیادی وجود داره که آیا حمله صادق سه رو یا حمله سوم رو انجام بدیم و جمهوری اسلامی رو وارد یک جنگی بکنیم و اون امتیازات و اون قدرتی که داریم در جمهوری اسلامی رو از دست بدیم و به عنوان کسایی که الان در قدرت هستن، یا اینکه نه جام زهر رو بنوشیم و اینجا کنار بشیم و این چیزی که از دست داریم از دست ندیم. و این اختلافاته که باعث میشه بدونیم که در ساختار جمهوری اسلامی امکان این به نظر من دور نیست که در داخل خود رژیم یک رژیمی جدید به وجود بیاد یا این تحولی در داخل خود رژیم به وجود بیاد برای اینکه کسایی که در این سفره انقلاب دارن نهایت استفاده رو میبرن میخوان اون سفره رو حفظ کنن، این منافع رو حفظ کنن و اینجاست به نظر من تحلیلی که میشه کرد در این اختلاف دیدگاه‌ها و اون پیام‌هایی که از ایران میگیریم نه از آمریکا و نه از اسرائیل. آقای کیان، با اینکه خیلی ها میگن آقای ترامپ روی کردی انزواگرایانه داره، ولی در دولت اولش دیدیم آدمایی تا حتی اندازه جان بولتون دست راستی هم در کابینش بودن. آقای پومپئو هم شاید خیلی فاصله با جان بولتون نداشته باشه از نگاه سیاست خارجی. الان حالا تمام کابینه‌اش رو نمیدونیم چه کسانی خواهند بود، ولی میبینیم مثلا تیپایی مثل نیکی هیلی و آقای پومپئو رو گفته که در کابینه ازشون دعوت نخواهد کرد. نماینده‌اش رو در سازمان ملل میدونیم خانم استفانی. از اسم‌هایی که تا الان شنیدیم آیا فکر می‌کنید دولت دوم ترامپ در رویکرد سیاست خارجش حتی نرمتر از دولت اول خواهد بود و اگر اینطور هست این چه معنایی برای اسرائیل و ایران خواهد داشت؟ دلیل نداریم برای اینکه فکر کنیم که آقای ترامپ نرمتر از سیاست دوم. به چه دلیلی؟ این کلمه نرمتر رو بایستی اول دلیلش رو پیدا کرد. آقای تام کاتن، سناتور تام کاتن نظامی سابق افسر هوایی بودن، آقای مایک والتز نظامی سابق افسر ارتش و نماینده کنگره، از شود که آقای ریچارد گرنل، اینها بازیکنان در هیئت کابینه آقای ترامپ خواهند بود و وقتی نگاه میکنیم هیچ اثری نمیبینیم که کوتاه آمدن در کارنامه آنها باشه. وقتی به کارنامه آقای ترامپ نگاه میکنیم اثری از کوتاه آمدن نمیبینیم. آقای ترامپ کوتاه نیامدن با رویکرد جنگ طلبانه به گمانم بکم شاید متفاوت باشه، نه؟ مثلا کسی مثل آقای بولتون، آقای ترامپ خودش میگفت اگه دست بولتون بود هر سه شنبه بعد میرفتیم به جنگ. بله، آقای ترامپ مدل کارش اینه که حریف رو انقدر ضعیف بکنه که حریف راضی بشه و ایشان به مرگ میگیره، به تبم راضی نمیشه. اینه که بایستی قبول کرد این شخصیت آقای ترامپ غیر قابل پیش بینیه. چرا؟ چون بدهی به کسی نداره، برخلاف خانم هریس که تمام راه طی کردن نردبان قدرت رو کوبش کرده بودن و با کمک دیگران به سر کار رسیده بود و بدهکار بود به اونها و بایستی این بدهی رو باز پرداخت میکرد که او رو خیلی قابل پیش بینی میکرد و مطلوب گردانندگان حزب دموکرات. آقای ترامپ غیر قابل پیش بینیه چون بدهی نداره و اون چیزی که باور داره. آقای ترامپ سالهاست که بر این اعتقاد هست که مردم ایران حکومت بهتری رو شایستش هستن و اونها هستن که بایستی این تغییر رو رقم بزنند. در کنار خواسته های مردم ایران مثل هر رهبر دیگر دنیا اول برایشان اولویت منافع ملت آمریکا و منافع ایالات متحده آمریکا است، ولی امروز این منافع تطابق پیدا کرده با منافع مردم ایران
خواسته های برحق اونا برای اینکه از شر این غده سرطانی در ایران خلاص بشن که منطقه خلیج فارس دنیا بتونه که امن‌تر زندگی بکنه. آقای ترامپ کوتاه نخواهند اومد. خانم برادوس، به نظرتون در صورت حمله ایران آیا در دولت دوم آقای ترامپ کارت بلانشی به اسرائیل داده خواهد شد که حتی مثلا تأسیسات هسته ایران رو بزنه، برخلاف آنچه که در دولت مثلا آقای بایدن دیدیم؟ ممکنه همین الان هم در سخنانی که بین نتانیاهو و ترامپ صورت گرفته، چون که مشکلی که الان ترامپ داره اینه که فقط اون برنامه هسته ایران رو متوقف کنه، چیزی که خب این تقریبا 4 سال میشه گفت در موردش صحبت شده. در تمام مطبوعات گفتن که خب حتی مطبوعات جمهوری اسلامی هم گفتن ترامپ اصلا میشه پدر بمب اتمی ایران، چون که اجازه داد جمهوری اسلامی انقدر غنیسازی یورانیوم رو صورت بده و ایران به این مرحله ساخت بمب اتم برسه. خب به نظر من هر کسی به جای ترامپ بود الان همین سیاستی که و این تحلیلی که داره میشنوه بعد این کارتی رو که میگن ترامپ دست جمهوری اسلامی داده همون کارت رو از دستش در میاره، همین کارتی که خود ترامپ هم در موقع تبلیغات کاندیدیش قبل از انتخابات هم گفته، در دوره انتخابات هم گفته، چیزی که بارها شنیدیم این بوده که نباید جمهوری اسلامی به بمب اتم برسه و این بمب اتم جمهوری اسلامی است که موضوع ترامپ در مورد جمهوری اسلامی است. برای ترامپی که خب سیاستش آشکاراست، به هیچ عنوان نمیخواد جنگی شروع بشه، مخصوصا اینکه قول داده تمام جنگ‌هایی که وجود داره رو به پایان برسونه، حتی باعث شده روسیه وارد موضوع جنگ لبنان و اسرائیل بشه، بین حزب الله و اسرائیل بشه و این نشون میده به نظر من تغییراتی داره صورت میگیره. وقتی وزیر امور استراتژیک نتانیاهو میره به سوریه روسیه و از روسیه قراره بیاد با ترامپ بشینه، اینجا نشون میده که داره یک داد و ستدایی صورت میگیره بین روسیه، بین پوتین و ترامپ که چگونه این جنگ‌ها رو به پایان بدن. برای همین ترامپ خواهان این نیست که جنگی رو با ایران شروع کنه، ولی چیزی که الان براش مهمه و چیزی که نتانیاهو هم مطمئنا خواستارشه اینه که اون کارت جمهوری اسلامی رو که باعث شده همیشه در هر جلسه‌ای در هر گفتگوهای این کارت رو میز باشه و بخواد با استفاده از این کارت بتونه تمام اعمالش رو در خاورمیانه انجام بده، این کارت رو از دستش در بیارن، چون که کارت گروه شبه نظامی رو که اسرائیل از دست جمهوری اسلامی درآورده و تقریبا به جایی رسیده که نمیتونه استفاده کنه. شما الان گروه شبه نظامی عراقی رو ببینید به چه حالی افتادن که ترامپ به قدرت رسیده، چون که دارن میبینن ترامپ داره به قدرت میرسه که قاسم سلیمانی رو داخل در مرکز بغداد کش، فرودگاه بغداد کش و این گروه ها دارن میبینن که بایدن نیست که حتی نیروهای آمریکایی کشته بشن و حرکتی انجام نده. ولی اینجا مهمه کارتی که ترامپ از جمهوری اسلامی بگیره دیگه به این کاری نخواهد داشت که داخل جمهوری اسلامی، داخل ایران چه حکومتی در قدرت هست، جمهوری اسلامی در قدرت خواهد مان یا نمان، این مشکل ترامپ نیست. و اینجا موضوعی که به نظر من مهمه که نگاه کنیم سیاست خارجی در منطقه چگونه پیش خواهد رفت و چگونه هم آمریکا هم روسیه از ایران به عنوان یک کارت برای معاملات آیندهشون استفاده خواهند کرد. ممنونم. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن و بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا. دونالد ترامپ رئیس جمهوری منتخب آمریکا به الیس استفانیک نماینده جمهوری‌خواه کنگره پیشنهاد کرده سفیر آمریکا در سازمان ملل بشه. خانم استفانیک حامی سرسخت ترامپ و چهره موفق در جذب کمک‌های مالی برای حزب و نماینده نیویورک در مجلس نمایندگان هم بوده. همزمان ترامپ تام هومن رو به عنوان مسئول ارشد مرزبانی کشور معرفی کرد. آقای هومن که در دوره پیشین ریاست جمهوری ترامپ مدیر موقت مهاجرت و گمرک بود، مدافع اصلی سیاست جنجالی جداسازی کودکان مهاجر از والدینشون به شمار میرفت. خبرنگارمون مریم رحمتی از نیویورک و آرش اردایی هم از کنگره آمریکا به ما پیوستن. با مریم شروع میکنم. چه میدونیم در مورد نماینده پیشنهادی آقای ترامپ برای سازمان ملل متحد؟ فرداد، همونطور که تو گفتی ترامپ الیز استفانیک رو که نماینده منتخب منطقه 21 نیویورک در مجلس نمایندگان به عنوان سفیر خودش در سازمان ملل معرفی کرد و دفتر خانم استفانیک هم اعلام کرده که او این سمت رو پذیرفته. البته خانم استفانیک بعد از پیروزی ترامپ در یک پستی در شبکه اکس نوشته بود که او علاقه داره در دولت جدید دونالد ترامپ نقش
داشته باشه. خانم استفانیک یکی از اون نمایندگانی هست که هیچ وقت نتایج انتخابات سال 2020 رو هم نپذیرفته بود و یکی از متحدان سرسخت دونالد ترامپ به حساب میاد. همچنین استفانیک یکی از مدافعان سرسخت اسرائیل شناخته میشه و در کل موضع محکمی در برابر سازمان ملل داره. مطمئناً به این انتصاب به این معناست که خانم استفانیک در مقابل جمهوری اسلامی در سازمان ملل هم مواضع سختری رو اتخاذ خواهد کرد، مخصوصاً وقتی حرف به گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه خاورمیانه میرسه یا تنش‌ها میان اسرائیل و جمهوری اسلامی ایران و همچنین ارسال پهپادهای جمهوری اسلامی به روسیه که میدونیم این موضوعات معمولاً موضوعاتی هستند که در شورای امنیت گسترده مورد بحث قرار میگیرند. همزمان احتمالاً این خبر فرداد برای سازمان ملل هم چندان خوشایند نخواهد بود، چرا که خانم استفانیک چندین بار سازمان ملل رو به دلیل مواضعش علیه اسرائیل به یهودی ستیزی متهم کرده و منتقد جدی سیاست‌های این سازمان در مقابل اسرائیل و فلسطینیان بوده. خانم استفانیک همچنین خواستار بازنگری کامل ایالات متحده سازمان ملل در بودجه آمریکا هست که برای سازمان ملل هر سال میده این کشور به خصوص در واکنش به تلاش‌های تشکیلات خودگردان فلسطین برای اخراج اسرائیل از سازمان ملل، اون هم به اتهام جنایات جنگی. به هر حال میدونیم که خود دونالد ترامپ در دوره گذشتهش رابطه خوبی با سازمان‌های بین‌المللی نداشت و خواهان کاهش بودجه سازمان ملل بود که اگر این اتفاق بیفته مطمئناً سازمان ملل برای برنامه‌هایی که در سراسر جهان داره، مخصوصاً در کشورهایی که نیاز به این کمک‌ها دارن، مطمئناً دچار مشکل خواهد شد. دقایقی قبل هم دنی دنان سفیر اسرائیل در سازمان ملل از انتصاب خانم استفانیک استقبال کرد و این انتصاب رو تبریک گفت. آقای دنان اضافه کرد که زمانی که نفرت و دروغ در راهروهای سازمان ملل جاریه، شفافیت اخلاقی خانم استفانیک به گفته او بیش از هر زمان دیگری لازمه. همچنین سفیر اسرائیل گفته که مطمئنه که این دو سفیر در کنار هم از اصول عدالت و حقیقت حمایت خواهند کرد. حالا فرداد باید منتظر موند و دید که آیا سیاست خارجی ترامپ نسبت به دوره گذشته او در قبال سازمان‌های جهانی تغییر خواهد کرد و یا دوباره او همون روال قبلی رو در پیش خواهد گرفت. میدونیم که او در دوره قبلی خودش از معاهده پاریس خارج شد، از یونسکو خارج شد، تلاش کرد که بودجه سازمان ملل رو کم بکنه که اگر بودجه سازمان ملل رو کم بکنه این فضا رو برای چین مهیا خواهد کرد تا در کلاً در عرصه بین‌الملل بتونه قدرت بیشتری رو پیدا بکنه. فرداد آرش، شاید همین سوال از تو بپرسم هم خوب باشه، برای اینکه تو از یک منظر دیگر از داخل کنگره هم او رو میشناسی به عنوان نماینده نیویورک. چه میدونیم در مورد به خصوص رویکردش در مقابل ایران و اسرائیل؟ خانم استفانیک خب چند بار من با ایشون مصاحبه کردم. جوان هستند، جزء شخصیت‌های جوانتر بدنه اصلی مرکزی حزب هستند، عضو هیئت رئیسه یکی دو تا از بخش‌های مختلف حزب جمهوری‌خواه در کنگره بودن، در مجلس نمایندگان و چهره شناخته شده است. ایشون خیلی تلاش می‌کردن خودشون رو با آقای ترامپ نزدیک‌تر کنن، به عنوان بدنه اصلی فقط مطرح نباشن، بگویند یک فردی هستند نزدیک به جنبش ماگا. خیلی امیدوار بودن ایشون به عنوان معاون اول رئیس جمهوری از طرف آقای ترامپ انتخاب بشود، ولی خب نشد. به نظر میاد پست کابینه‌ای هم برای ایشون ندارن. سفیر سازمان ملل متحد هم پست کابینه‌ای هست هم نیست، تقریبا یک در واقع پست تشریفاتی است، خیلی پستی نیست که بخواهد تاثیرگذار باشد آنچنانی، غیر از اینکه هر آنچه که کاخ سفید میگوید رو بتواند انجام بدن. داستان این است که همونجوری که مریم هم اشاره کرد در گزارش کامل خودش، در دوره‌های قبلی آقای ترامپ روند کاری دیگری داشت نسبت به بقیه رئیس جمهوری آمریکا. آقای ترامپ معتقد است که سازمان ملل متحد یک سازمان بسیار فاسد، یک سازمان بسیار ناکارآمد، یک سازمانی که دهه‌ها درش فساد به چشم می‌خورد، نه فقط از لحاظ مالی
شما اگر نگاه کنید به سابقه نیروهای صلح سازمان ملل فقط در کشورهای مختلف، از بوسنی گرفته که نیروهای ایتالیایی و هلندی فقط وایستادن و نظاره‌گر بودن چگونه سرب‌ها سر مسلمانان رو در بوسنی میبرن، تا آفریقا در رواندا که نیروهای بلژیکی وایستادن نگاه کردن فقط که چگونه توتسی ها و هوتوها هم دیگر قتل عام میکنن، تا جا به جای سازمان ملل متحد شما فساد و کمکاری رو دارید و فقط در مورد نیروی نظامی هم آمریکاست که نیرو میفرستد. خیلی کم هستن کشورهای دیگه که واقعا نیروی نظامی میفرستن برای بعضی وقتا برای صلحبانی. آقای ترامپ میگفت و الان میگوید که کشورهایی که قرار است در مقابل ایالات متحده بایستند، در سازمان ملل متحد رأی منفی بده همه اون چیزی که امریکایی‌ها میگویند، اونها باید یه سری از این کشورها که دریافت کننده کمک‌های آمریکا هستند کمکشون قطع بشود. اگر جایی است کشوری میاد میگوید اسرائیل مثلا جنایات جنگی انجام داده است در صورتی که واضحاً داره از خودش دفاع می‌کند، آقای ترامپ میگوید اگر کشوری میاد به این رأی مثبت میدهد باید هر گونه کمک‌های ایالات متحده به این کشور قطع بشود. و قبلا هم در دوره قبلی این فشار رو می آورد. اون موقع یه مقدار بعضی‌ها می‌خواستن ایشون حالا یک ترمزی هم بکشن از ایشون، خیلی داستان رو جدی‌تر نکنن. این دفعه به نظر نمیاد خیلی اختلافی وجود داشته باشد. خیلی‌ها معتقدن سازمان ملل متحد کارایی آنچنانی ندارد. و در مورد خانم الیس استفانیک شخصیت جوانتری هست، یک جایی هست برای ایشون که شاید بتونه پله ترقی رو طی کنه و جاهای بالاتری رو بگیره بعداً. الان در سنای آمریکا یک رقابت بسیار شدیدی وجود دارد بین جمهوری‌خواهان بدنه اصلی و جنبش ماگا برای کسب کرسی ریاست مجلس سنا. 3 کاندیدا فعلا در این رقابت باقی ماندن. رأیگیری روز سه‌شنبه است. سناتورها آقایان جان کورنین، جان ثون و سناتور ریک اسکات. من هر 3 تا سناتور میشناسم، هر 3 تا با ایران اینترنشنال بارها صحبت کردن. نکته این است که آقای ترامپ به طور ضمنی گفته است از رئیس سنایی حمایت می‌کند که بتواند به ایشون اختیار بدهد که در موقعی که سنا در تعطیلات است ایشون بتواند اون تمام کاندیداهای خودش رو به تایید برسونه. بهش میگن ریسس اپاینتمنتس. اون موقعی که امریکا رو پایه‌گذاری می‌کردن پدران آمریکا، سنا به خاطری که نمی‌تونستن سناتورها بعد می‌رفتن برای ایالت خودشون رو برمیگشتن دی سی، بعضی وقت هفته‌ها بعضی وقت ماه‌ها طول می‌کشید. موقع قطاری هم وجود نداشت. بنابراین سنا رو پیش بینی می‌کردن که مدت زیادی در تعطیلات باشد. رئیس جمهوری براش مکانیزمی تعریف شد که بتواند در موقع تعطیلات سنا اون پست‌های کلیدی که احتیاج دارد و بدون تایید سنا بتواند به در واقع ببرد در اون پروسه و بیارد بیرون. آقای ترامپ میخواد خیلی سریع کابینه خودش رو تصویب بکند، افرادش و کاندیداش یکی یکی مصوبه سنا رو بگیرد. میخواهد این ریسس اپاینتمنت باشد. تا حالا فقط سناتور ریک اسکات به این پاسخ داده است. زمین که سناتور ریک اسکات از ایالت فلوریدا تنها فردی است که مثل آقای ترامپ سابقه بیزنسی دارد. ایشون حدوداً 2-3 سال از سناتور است ولی سابقه موفقی داشته است. بنده ایشون رو وقتی تعقیب میکنم از لحاظ استامینا، از لحاظ قوه ذهنی و قوه جسمی، با اینکه تقریبا 70 سال سن دارن، ایشون خیلی شبیه آقای ترامپ هستن. خیلی یعنی یه قدرتی دارن که واقعاً مثل انسان 70 ساله نیست، خیلی بیشتر از، خیلی جوانتر از یک انسان 70 ساله انرژی دارن. در حال صحبت کردن با همه هستن. صدها نفر واقعا فردا میان بهش نزدیک میشن وقتی در کنگره هستن، با همه صحبت میکنن. آقایان کورنین و تون اونها هم سناتورهای بسیار پرکاری هستن. فرقشون این است که اونها سناتورهای پشت پرده هستن. خیلی علاقه دارن این داستان‌های توافق‌ها رو، این دیل‌ها رو همه رو پشت پرده انجام بدن. در مقابل مطبوعات چهره خیلی شسته رفته خودشون نشون میدن، چهره خیلی پاستوریزه‌ای. گفتگوها بیشتر در پشت پرده است. با ریک اسکات طرفداران ماگا میدونن چه چیزی میگیرن. ضمن اینکه دوستان آقای ترامپ هم به شدت از آقای ریک اسکات حمایت کردن. ایلان ماسک حمایت کرده است. آقای تاکر کارسون حمایت کرده است، خبرنگار مغضوب و معروف شبکه فاکس نیوز. و بعد هم خیلی دیگر از دوستان آقای ترامپ هم دارن ازش حمایت میکنن در سنا از ریک اسکات. باید منتظر ماند و دید. این پست رئیس مجلس سنا بسیار مهم هست برای که آقای ترامپ بتواند اون اجندای خودش رو پیش ببرد. اگر فردا به اندازه کافی آقای ریک اسکات بتواند رئیس اکثریت و خب جنبش جمهوری خواهان در واقع به این رئیس سنا نگاه خواهد کرد دیگه. اون میشه در واقع بالاترین رده‌ای که در سنا میتواند اون اجندای آقای ترامپ را پیش ببرد. بنابراین اگر فردا آقای ریک اسکات موفق بشود که از بقیه این 2 سناتور رأی بیشتری جمع کند، اون وقت میشه گفت جنبش ماگا توانسته است چیره بشود در بدنه اصلی جمهوری خواهان، وگرنه شاهد یک سری دعواهای داخل حزبی به زودی خواهیم بود. ممنونم از هر دو شما. آرش علایی در کنگره و مریم رحمتی از نیویورک با ما.
پلیس هلند میگه بیش از 300 نفر از کسانی که در حمایت از فلسطینیان تظاهرات کردن رو بازداشت کرده. پلیس میگه این عده ممنوعیت تظاهرات در روز یکشنبه رو نادیده گرفته بودند. ممنوعیت تجمع در آمستردام به دلیل حمله به هواداران مکابی در آمستردام وضع شده بود. این افراد به همراه معترضان دیگر در مرکز شهر با اشاره به جنگ غزه شعارهای فلسطین رو آزاد کنید و همینطور آمستردام به نسل‌کشی نمیگر رو سر دادن و در مواردی با بعضی از طرفداران این تیم درگیر شدند. پلیس هلند همچنین از بازداشت 50 نفر در ارتباط با درگیری‌های هفته پیش و حمله فیزیکی به هواداران تیم فوتبال مکابی هایفا در آمستردام خبر داده. در ارتباط با خشونت علیه هواداران تیم فوتبال اسرائیلی در هلند گفتگویی داشتم با جاناتان گرینبلت، مدیر اتحادیه ضد افترا، و ازش پرسیدم دولت‌های اروپایی باید چه اقداماتی رو برای مبارزه با خشونت فزاینده علیه یهودیان انجام بدن. این اتفاق در دوران مدرن سابقه نداشته، اما در تاریخ اروپا موارد مشابه آن فراوان است. یهودیان در خیابان‌ها و شهرها و روستاهای اروپا شکار می‌شدند و این همان چیزی است که در نوامبر 2024 در آمستردام اتفاق افتاد. این افتضاح است و به نظر می‌رسد نوعی انتفاضه جهانی است. وضعیت فعلی به مردم این امکان را می‌دهند که تصور کنند دوباره حکمرانیشان آغاز شده و می‌توانند کسانی را صرفاً به این دلیل که یهودی و اهل اسرائیل هستند شناسایی و مورد حملات وحشیانه قرار دهند. تنها تعداد کمی از عاملان بازداشت شدند. مقامات اروپایی اولاً باید به جوامع یهودیشان نشان دهند که از آنها حمایت می‌کنند، چه در حال تماشای یک بازی فوتبال، چه در حال رفتن به یک کنیسه یا خرید از یک سوپرمارکت. مردم نباید در شهرهایی که زندگی می‌کنند صرفاً به دلیل هویت قومی یا داشتن تابعیت یک کشور خاص بترسند. این کاملاً اشتباه است. بنابراین ما با یک فشار دادگاه در مورد حفاظت از شهروندان ضرورت داریم. تظاهرات مسالمت آمیز در اعتراض به سیاست خارجی، نگرانی‌های داخلی، جنگ یا هر موضوع دیگر اشکالی ندارد. اما در این خصوص یک موضوع نهفته است که نه فقط اشتباه بلکه زشت هم هست. نباید اعتراض بهانه‌ای برای دشمنی با مردم یا حمله به آنها شود. دولت‌ها می‌توانند اقدامات بهتری در این زمینه انجام دهند. اول، دولت‌ها باید اطمینان حاصل کنند که معترضان باید به روش‌های مسالمت آمیز تظاهرات می‌کنند. وقتی آنها با چاقو و قمه می‌آیند، واضح است که در پی اقداماتی غیر از تظاهرات مسالمت آمیز هستند. دوم، پلیس باید به اندازه کافی مستقر باشد تا اطمینان حاصل شود که از یهودیان و عبادتگاه‌هایشان حفاظت می‌شود. نکته سوم، همانطور که شما نیز در مورد آن خبررسانی کرده اید، موضوع دخالت عوامل خارجی است. بازیگران خارجی نباید این اجازه را داشته باشند که در جوامع ما مداخله کرده و سعی کنند دموکراسی ما را سقوط بدهند. می‌دانیم که جمهوری اسلامی برای کمپین ترورشان با باندهای تبهکار در اروپا و آمریکای شمالی قرارداد دارند. این وضعیت باید متوقف شود. دولت‌های اروپایی باید تهدید برخی از این دولت‌های خبیث مثل رژیم تهران را جدی گرفته و در صورت نقض حاکمیت خود علیه آنها اقدام کنند. در دراز مدت شما نمی‌توانید با لابی کردن یا بازداشت افراد به جنگ نفرت بروید. شما باید قلب‌ها و ذهن‌ها را تغییر بدهید. شما باید فرهنگ را متحول کنید تا احترام و بردباری بیشتری ایجاد شود. بنابراین ما عمیقاً به آموزش اعتقاد داریم. ما یک از بزرگترین سیستم‌های آموزش درباره هولوکاست و مبارزه با تبعیض را در قاره آمریکا داریم. ما محتوای درسی و آموزشی را در اختیار داریم. ما در اتحادیه ضد افترا به آموزش معتقدیم و این محور فعالیت ما را تشکیل می‌دهد. اما در کوتاه مدت نیاز داریم که مردم ایمن نگه داشته شوند و این همان جایی است که به نظر می‌رسد دولت‌ها در محوطه دانشگاه‌ها، اماکن عمومی یا رویدادهای ورزشی کوتاهی می‌کنند. آنها باید در خصوص اداره یک کشور مستقل بهتر عمل کنند. هفته پیش دادستان فدرال منهتن از خنثی شدن توطئه‌ای تازه از طرف سپاه برای ترور در خاک آمریکا خبر داد. در این پرونده 2 شهروند آمریکایی دستگیر شدند که متهمند با دستور مستقیم یک مأمور ایرانی نقشه قتل مسیح علی نژاد فعال حقوق زنان را طراحی کرده بودند. اونها در ازای $100,000 ماها خانه علی نژاد رو در بروکلین زیر نظر داشتند و منتظر فرصتی برای اجرای نقشه بودند. نکته دیگر پرونده اعتراف متهم سومی که در ایران به سر میبره. او به ماموران FBI گفته از سوی سپاه پاسداران مأموریت داشته علاوه بر علی نژاد ترور دونالد ترامپ رو هم برنامه‌ریزی کنه. خود مسیح علی نژاد روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از برلین با ماست. خانم علی نژاد الان این بار اول نیست، چندین باره که تهدیدات این چنینی صورت میگیره. خوشبختانه تا حالا همه اونها تونستند مقامات آمریکایی که جلوی عملیاتی شدنش رو بگیرن. ولی میخوام بپرسم ازتون که از نظر شخصی چه حسی دارید وقتی میبینید یک دولتی مثل جمهوری اسلامی این چنین مستمر به دنبال تلاش برای کشتن شماست؟
ببینید حسای کاملا متناقضی دارم، برای اینکه لحظه اول وقتی خبر رو میشنوم شوک‌آوره، وقتی جزئیات رو میخونم و میشنوم، ولی بعدش خب خیلی خشمگین میشم، خیلی عصبانی میشم وقتی میبینم به همین راحتی میتونن در خاک آمریکا 2 آمریکایی رو این دفعه استخدام بکنن. یعنی در گذشته کسانی که از آذربایجان استخدام شده بودن مجرمن، تبهکارن، ولی این بار 2 نفر رو از خود نیویورک، یکی در بروکلین و یکی هم در استاتن آیلند، اونا رو در واقع استخدام کردن و جزئیاتی که مطلع شدم جزئیاتی بوده که بالاخره خیلی خوشایند نیست، ترسناکه وقتی میبینین که دعوت میشین میرین توی جایی سخنرانی بکنین و این بار قرار بود من برم دانشگاه فرفیلد در کنتیکت سخنرانی بکنم. اون زمانی که این سخنرانی رو کنسل کرد FBI من نمیدونستم دلیلش هست چون جزئیات رو که نمیگن، ولی الان که خوندم و متوجه شدم که این 2 نفر رفتن و از این دانشگاه عکس گرفتن و قرار بود که اونجا ملاقات داشته باشن، برای من کمی واقعا عصبانی کننده است که تا این حد دارن تلاش میکنن که ادامه بدن ترورشون رو در خاک آمریکا. خانم علی نژاد، یک موقع موضوع اراده شخصی است، مثل چهره‌ای مثل خود شما که مشخص سر تلاشاتون همچنان هستید و دارید ادامه میدید. یک موقع بحث لوجستیکی و عملیاتی است. وقتی اینقدر تهدید وجود داره طبیعتا رفت و آمدهای آدم، نشستهای آدم، دیدارهاش، سفرهاش خیلی تحت تاثیر قرار میگیره. من خودم مشابه شما نیست، تهدیدات کله من بوده، ولی همین چند روز پیش که رفته بودم لندن زندگی عادی کاملا مختل بود، همش نیروهای امنیتی برای رفت و آمد دنبال آدم بودن. چقدر روی کار شما به صورت عملیاتی واقعا تاثیر داره میذاره؟ مثلا میبینم الان در برلین هستید، چطور امنیتتون رو حفظ میکنید؟ خب ببینید، اینجا از توی فرودگاه پلیس آلمان اومد و همینجا هم دفتر شما رو قبل از اینکه من بیام پلیس میاد کنترل میکنه. برای یک در واقع دفتر مطبوعاتی و رسانه‌ای خیلی نرماله، مثلا وقتی میرم تو پارلمان پلیس همراه من هست، اما وقتی شما دیدار شخصی دارین آدم‌ها خیلی وقتا براشون سخته. من یه مهمانی خصوصی دعوت میشم، خب پلیس از قبل میره تمام اتاق‌ها، تمام راه‌های ورود و خروج اون خونه رو چک میکنه. خیلی دوست ندارن که تمام اسمشون، مشخصاتشون، فضای خصوصیشون بررسی بشه. چرا؟ چون من میخوام برم اونجا یه مهمونی ساده داشته باشم و از طرفی رستوران اگه بخوام برم، یه زندگی شخصی بخوام داشته باشم ندارم. اینو میخوام بهتون بگم که تاکتیک جمهوری اسلامی همینه که شما رو منزوی بکنه، شما رو تنها بکنه، اطرافتون رو خالی بکنه. شما مستند روح الله زم رو نگاه بکنید، درست تو همون روزهایی که در شبکه‌های اجتماعی داشتن روح الله رو تحقیر میکردن، با حمله‌های سایبری انکار میکردن که ترور وجود نداره، یک مستندساز ایرانی کنارش بوده و لحظه به لحظه زندگیشون موقع فیلم گرفته که ماها اصلا نمیدیدیم. اون زندگی ماست که پلیس توی تمام حریم خصوصیش بوده، با بچه‌هاش نمیتونسته بیرون راه بره. من یک کمی سر به هوا هستم و دوست ندارم تو ترس زندگی بکنم، همه جا میرم، ولی خب با خیلی وقتا با خود خشم پلیس هم همراه میشم که ناخودآگاه پنیک میکنن، استرس پیدا میکنن که نمیتونین بدون اجازه ما جایی بریم. من الان بعد از برلین میرم فرانکفورت، تک تک کسایی که تو فرانکفورت میخوام ببینم رو بررسی کردن. تو فرودگاه فرانکفورت دوباره پلیس میاد. میدونید چقدر سخته برای اینکه آدم‌هایی که غیر سیاسی هستن رو بتونم حفظ بکنم، دوست، رفیق، فامیل. ولی میخوام تاکید بکنم که همه اینها برای همون شعاریه که توی شبکه‌های اجتماعی داده بودن. میگفتن اگر ما نتونیم مسیح علی‌نژاد رو بکشیم، بلایی سرش میاریم که زیرزمینی زندگی بکنه. و منم میخوام همینجا بهشون اتفاقا اینو بگم، من زیرزمینی زندگی نمی کنم. با اینکه الان بیش از 21 باره که از اون خونه‌ای که اینا مثل احمق‌ها رفتن جلوی اون خونه که شیک دادن وایسادن، من از اون خونه دور شدم، 21 بار زیر نظر FBI هستم، ولی شما در این مدت ندیدین که صدای من ساکت باشه. پارسال اگر در آلمان وزیر خارجه با من دیدار نکرد، امسال دوباره اومدم با صدای بلندتر تو پارلمانشون رفتم، توی مراسمشون رفتم، با رئیس جمهورشون دیدار کردم. یعنی من که کوتاه نمیام، ولی میخوام بهتون بگم این ترور و این تهدیدها فراتر از منه، خیلی فراتر. بسیاری از فعالان مدنی، بسیاری از روزنامه‌نگاران، آدم‌هایی رو میشناسم که همین بلا رو سرشون آوردن ولی نمیتونن حرف بزنن چون خانواده‌شون در داخل ایران توی فشار هستن. خانم علی نژاد،
میدونم که بالاخره شما فعال سیاسی هستید، طبیعی هم هستش که همه مخالفان جمهوری اسلامی همراه شما نباشن، اختلاف نظرهای وجود داره، ممکنه منتقد شما باشن. ولی چیزی که برای خود من شگفت آور بود اینه که در مواردی که خود نیروهای امنیتی ایالات متحده آمریکا که بالاخره قوی ترین کشور جهان در این زمینه هست، اطلاعاتی مستند منتشر میکنن که مشخص است به دنبال کشتن شما بوده. برای من واقعا شگفت آوره که بعضی از چهرهایی که اپوزیسیون جمهوری اسلامی هستن یا روزنامه‌نگاران مخالف جمهوری اسلامی هم بعد میان میگم مثلا این خبر جعلیه. وقتی اون رو میبینید چه حسی پیدا میکنید؟ ببینید راستش بخواین من دیگه زخمی نمیشم. واقعا اینو از ته دلم میگم. دلم خیلی برای خودشون میسوزه، چون میبینم چهرهایی هستن که بعضیاشون یه زمانی الگوی من بودن، یا چهرهایی رو میبینم که تو دادخواهی زحمت کشیدن، چهرهایی رو میبینم که فقط به خاطر اینکه علاقمند به یک رهبر سیاسی هستن، علاقمند به آقای پهلویان، یه عدهشون علاقمند به مریم رجبیان. خب چرا شما باید به من حمله بکنید؟ من یه زن ایرانی ام که اصلا هیچ ادعایی هم ندارم. خب چرا شما میاید در واقع همصدا و همراستا با جمهوری اسلامی ما رو تخریب میکنید؟ در واقع این منو زخمی نمیکنه، ولی به نظر من جمهوری اسلامی رو قدرتمند میکنه. شما میبینید که مثلا همون روزنامه‌نگارا رو که فقط به من حمله نمیکنن، به آهو دریایی حمله میکنن، به نرگس محمدی حمله میکنن، به چهره‌های سیاسی متفاوت حمله میکنن، این در واقع انرژی اونها رو معطوف میکنه که به جای اینکه با جمهوری اسلامی بجنگن، هی با هم دیگه میجنگن. چون بالاخره یک کسایی هم هستن که بخواید یا نخواید عصبانی میشن در مخالفان جمهوری اسلامی و جواب اونها رو میدن، و اینا همشون یک سیکل اشتباهه. جمهوری اسلامی بلده چی کار بکنه. دوستم ندارید، از من خوشتون نمیاد، از این که فکر میکنید چون برخی از اینا میگن این بیریش است، نمیدونم وزنش با فلانی برابری نمیکنه، نمیدونم اینجوریه، قبلا اصلاح طلب بوده، این بوده، اون بوده، اصلا از من خوشتون نمیاد، هیچ ایرادی نداره، ولی تبدیل به بازوهای حمایتی جمهوری اسلامی نشید. همین بلا رو جمهوری اسلامی سر شما میاره. من بارها توی آمریکا هم میگم، وقتی که میرم با تلویزیون فاکس نیوز مصاحبه میکنم، حمله میشه به من که ببینید چپی‌ها حمله میکنن. همین آمریکا که شما فاکس نیوز میری، اینا نمیدونم دارن از شما سوء استفاده میکنن. وقتی CNN میرم، خب دست راستیا حمله میکنن، یعنی اینور بهم میگن خب این مهره نمیدونم بایدن و کلینتونه، اونور میگن این مهره ترامپ و پامپئو. یعنی خیلی ساده است من به شما بگم، من ایرانیم. در آمریکا برای من مهم نیست کی در قدرت باشه، برای من مهمه که جمهوری اسلامی در قدرت نباشه، طالبان در قدرت نباشه. اینجا من می ایستم و می جنگم و چه خوشتون بیاد چه نیاد، من با همه رهبران کشورهای غربی ارتباط برقرار میکنم تا بگم با جمهوری اسلامی مذاکره نکنید. اینم بگم، خیلی‌ها میگن CNN بعد، یکی میگه فاکس نیوز بعد، میگم عجب شما که از ایران اومدید میخواین CNN رو تخته بکنین یا میخواین فاکس نیوز رو تخته بکنین، چپیا راستیا، یعنی دقیقاً میخواین آمریکا هم تبدیل بشه به یه جمهوری اسلامی، یه روسیه، فقط یه تلویزیون داشته باشه، یه حزب داشته باشه. خب این که دیگه همون دیکتاتوریه که بوده. یعنی حتی در خاک آمریکا هم دستبندی میکنن این ترامپیه، این بایدنیه. ما کجای این بازی هستیم؟ من دستمو دراز میکنم به سمت کسی که چپه، به سمت کسی که راسته. جمهوری اسلامی از همه شما نفرت داره، همه شما رو میکشه. روح الله زم، جمشید شارمت، حبیب اسود، تک تک اینا نمونه‌هایی هستن که شما میبینید انکار میکردید، ولی اینا خیلی فرصت کمی داریم، کمتر از 1 دقیقه و نیم. فقط چون به موضوع دولت‌های آمریکا اشاره کردید، بالاخره میدونم البته انتقاداتی متوجه دولت آقای بایدن داشتید شما که مماشات داره با جمهوری اسلامی. الان که دولت جدیدی داره روی کار میاد، چه می‌خواید از دولت آقای ترامپ؟ اتفاقا میخوام تاکید بکنم اینطوری نیست که من اصلا انتقادی به دولت ترامپ نداشته باشم، فقط به بایدن اعتراض کرده باشم. نه خیر، من انقدر مستقل هستم که وقتی ایرادی در هر دولتی ببینم میگم، و اتفاقا این زیبایی دموکراسی آمریکاست که من در تلویزیون صدای آمریکا هستم که دولت آمریکا در واقع پشتش هست، ولی انقدر آزادی عمل دارم که هم در دوره آقای ترامپ به آقای ترامپ اعتراض کردم، هم در دوره اوباما به اوباما اعتراض کردم، و هم در دوره بایدن به بایدن اعتراض کردم. این دموکراسیه که ما میخوایم. بله. اینقدر دنبال این نباشیم که در واقع میخوام تاکید بکنم همون اعتراض رو خواهم داشت که دولت آمریکا باید صدای مردم ایران رو بشنوه و بدونه که جمهوری اسلامی تا زمانی که در قدرت شر، چه در منطقه، چه در آمریکا، چه در اروپا، فرقی نداره. همه دولت‌ها متأسفانه الان آقای ترامپ هم داره میگه ما رژیم چنج نمیخوایم و باید مذاکره بکنیم. من به اندازه خودم تلاش میکنم که این اجازه رو ندم که لابی ها موفق بشن. ممنونم. مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار فعال سیاسی از برلین در آلمان با ما. و ممنون از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دوباره ببینید.